بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان عزیز، مانده نباشین، خستام نباشین، زلام نباشین و به اینمی گزارش ویژه ما خوش آمدین. از گذشته های دور به این طرف وقتی در وطن ما در قسمت طبابت بگویم یا صحت بگویم یا تداوی مریض بگویم گپ میزنیم، بدون شک مشکلات زیاده وجود داشته. اما همیشه آرزوی ما، همیشه ارمان ما این بوده که چه زمان شود که شفاخانه های ما معیاری شود، در شفاخانه های ما متخصصین زیادتر را داشته باشیم تا ای که ما دیگه ضرورت پیدا نکنیم یا ضرورت پیدا نشه برای از که بریم بیرون از افغانستان تداوی کنیم مریض خودم. چقدر بریم، چقدر پول مصرف بکنیم، بیاییم که در وطن خود ما پول ما را میشه مصرف بکنیم. کادرای خوب داریم، دکتر صاحبای خوب داریم که حداقل در بخش صحت هم به طرف خودکفایی بریم. به هر حال ما اینمیال در روبروی وزارت تحصیلات عالی هستم در سرک پوهنتون کابل. گپ از طبابت زدیم، گپ از مریض گفتیم، از مریض و مریضداری گفتیم. برای شما این گزارش ما متفاوت است به این معنا که ما امروز آمدیم که یک کلینیک بسیار خوب برای شما به تصویر بکشیم. او کلینیک هم در همین قسمت است و نام این کلینیک بین المللی تخصصی شکر امید افغان است که تازه به فعالیت آغاز کرده و یک شفاخانه بسیار زیاد خوب هم است. در پایین این قسمت تلویزیون تا نمی لحظه شماره تماسشان میبینین که هم واتساپ است هم شماره تماس است و اگر ضرورت پیدا میشه به این شفاخانه که بخصوص کسایی که مرض شکر دارن نه اینجا بسیار زیاد خوب تداوی میشه. این که امروز بریم همین شفاخانه رو به تصویر بکشیم چقدر معیاری است. با وصف همه گپا میان سرمایه گذاری میکنن، شفاخانه میسازن، کلینیک میسازن. چقدر معیاری است، چقدر خوب است. در کل یک دیدن میکنیم از همین شفاخانه. بسم الله الرحمن الرحیم. به به نام خدا. در یک شفاخانه وقتی که آدم اولی قدم خدا میمانه فکرش به می پاکی و صفایی میشه. نام خدا چی دکوره، چی دیزاینه و چقدر خوب یک رنگ هم تو صاف و نرم و ملایم استفاده کردن در اینجا که مرم زیاد خوشم آمد. به هر حال السلام علیکم. لاله حفیظ گلم. سعادت شما بخیر. خوش آمدید. سعادت خوب. شمای ما روشن اله و الک میبینیم. راه را گم نکردی. نام خدا. قربان سرت شم. ایشازاده قدر تبخوش، قدر اجتماعی. اول نام تو بگو. لاله حفیظ نام محمد رومل است. همکار در یکی از بخشم روی کلینیک تخصصی شکر امید افغان هستم. دیگه
به وسیله از کمره شما سلام و احترام خود تقدیم بیننده‌های عزیز نازنین تلویزیون آریانا تقدیم میکنم. انشالله که همگی جور خوب صحت سلامت باشن. من فکر میکنم وظیفه تو اینجا دیگه انگیزه دادن است. شاید هم تک چیز باشه. هم تک چیز باشه. تشکر. قربان است. خوشحال شدم از دیدنت. قربان است. راستی چی کارا را میکنی اینجا؟ وظیفه چی است؟ اینجا بخش تبلیغات کلینیک ما پیش میبرم لالافیس، بخش میدیای کلینیک پیش میبرم. دیگه مصروف این وظیفه است. خب بعضی کسایی که میاد دیگه تو از دل جان خوش آمدی میگی. بله از دل جان آغوش گرم خدا باز میکنیم. کمی مریضی که داخل کلینیک میاد باید یک انگیزه برش داده شود در قدم نخست. اگر قرار وی باشه پیشانی کل ماتورش باشه او مریض دیگه میگه میرم یک جای دیگه میرم. دقیقاً قربان سرت. از این بعد بخش ریسپشن بخش تمام بخش ما خدمت است. ما دیگه از این میشه میریم تو بیاز از این کلینیک امید افغان امروز خدمت است. قربان سرت. بخیر. این قسمت ریسپشن است. یگان ما پیش نمیایم او گفت پیش نیایی. چه خوب یک گلدان هم تو گل که از اکسیژن خوب تولید میکنه، اکسیژن تازه پاک صاف باز در محوطه کلینیک و شفاخانه یا زیادتر خوشایند است. اینجا بخش ریسپشن است. اولین نگاه وقت در کلینیک و شفاخانه میری نگاهت به ریسپشن یا بخش معلومات مفتح یا چشمت میخوره که مثلا بعض کسان ششتن معلومات میدن با وصف همه گپا در وطن ما. دو دختر خانم بسیار باجرد و دو خواهر عزیز ما اینجا مسئولیت دارن. اول خوب بسیار ببخشید که شما چرا از جایتون استاد شدین؟ خوب هستین؟ خسته نباشین. شما بخیر، خسته نباشین. امیدوار هستم که خوب و صحت سلامت باشین. به کلینیک ما بسیار زیاد خوش آمدید و یک سلام خاص تقدیم بیننده های ما به تلویزیون آریانا. بسیار تشکر. شما خوب هستین؟ خسته نباشین. زنده باشین. تشکر. خیلی خوش آمدین امیری صاحب عزیز. بسیار تشکر. خوشحال شدم از اینکه حداقل میبینم شما را. اگر زیاد سهمتان در جامعه همه قدرم که از برای فعلا معمیرم مرا امیدوار میسازه و مردم مارم. زنده باشین، سلامت باشین. خیلی خوشحال هستیم شما را امروز با خود داریم. بسیار تشکر. همین بخش ریسپشن اول خو چقدر شما اجتماعی هستین که بسیار خوب است. بعض کسایی زره یک پیشانی ترش می باشه. اگه جای ما دیدیم خودم رفتیم باز پرسان که بکنی دو دفعه یک چیزی را باز یکمک سر قارم میشه. از شما خودت نیست فکر میکنم. نه خیلی خوشبختانه ما این رقم نیستیم چون بخش ریسپشن نه به عنوان دروازه اولی یا پل ارتباط اولی که باید مریض است بلکه به عنوان نماینده برند ما هم شناخته میشه که در قدم اول ما باید یک ارتباط خوب یک هماهنگی خوب با مریض ایجاد کنیم تا مو ترس دلهوری که در قدم اول به کلینیک میای و از بین بره. مشکلات خود با ما بدون دلهوره بدون ترس امرای ما در جریان بگذاره تا ما بتونیم به مشکلاتشان رسیدگی کنیم و راهنمایی های دقیق برشان انجام بدیم. تشکر. بسیار عالی صحبت کردین. امی بخش معلومات یا ریسپشن چی معلومات میتین برای کسایی که میاین؟ اصل وظیفه شما چی است؟ برای دوستان یک معلومات شود؟ در بسیاری شاید معلوم نباشه. در کل ما راهنمایی میکنیم مریضا را راجستر میکنیم برای مریضای ما فایل جور میکنیم و همچنان ملاقات ها را ما تنظیم میکنیم. مسیج ها و امی پیام های شبکه های اجتماعی را ما جواب میدیم. تماس هایی که به کلینیک میان تمام شما جواب میدیم و در کل معلومات عمومی کلینیک ما به مریضان ارائه میکنیم. دوسیشان همشان اینجا راجستر میشه. کلا همشون راجستر میباشیم. انفارمیشن معلومات خوب. اسنا تمام دیتایی که اینجا پیش ما میاد اونجا ثبت و راجستر است و ما دیتای از اون مریض با خود داریم. خدا کنه که اون مریض بعد از بسیار یک مدت طولانی هم اگر به ما مراجعه کنه دیتا و انفورمیشنشون پیش ما است. ما میتونیم که از نظر دیتا و انفورمیشنشون مریض خود شناسایی کنیم و راحت‌تر به دکتر صاحب راجعشان کنیم. خوشحال شدم از دیدنتان. اینی هم بخش ریسپشن یا معلومات. بیا دکتر صاحب که میپالیدم دمیانه. السلام علیکم. صحت شما خوب است؟ بخیر است جناب. خوب است ان شاء الله. صحتمند. بخیر است ان شاء الله. صحتمند. خوش آمدید. خوب است ان شاء الله. بخیر باشی. پیش از اینکه چیز بگویم همین مانده نباشی و سلام علیکی در شفاخانه چی رقم است؟ یگان تا بغل کشی میکنه. ما مردم افغانستان بسیار محبتی مردم هستیم. بغلکای ما تا گواز نباشه یک دو سه تا کم پچی ازیری و ازوری نگیریم هم سلام علیکی تکمیل نمیشه. اینا اصل در یک وقت کرونا بود این رقمی که تشانه و این رقمی یگان مشت میدادن اون تا اصول امی سلام علیکی و ماندن باشید می شفاخانه چه رقم است؟
امیر صاحب سلام، با سلام خدمت شما، خدمت همکاران و کسایی که ما شما را از تلویزیون بیننده هستند. در اصل خود در شفاخانه همین سلام علیکی و بغل کشی نیست، فقط یک احوالپرسی است. خیر ما شما امروز ما شما از نزاکت ها از مراعات میکنیم. امروز ما شما از گفتم که باز اگر خودت خوب دکتر صاحب چیز نخواد گفته بتونم مرا باز زود میگم. خیر امروز ما شما استثناء است، امروز مراعات میکنیم، امروز رخصتی میکنیم ما شما. دکتر صاحب تو خدا یک پخته معرفی بکنید. دکتر سمیع الله احمدی هستم، متخصص داخل اطفال، نوزاده و سوی تغذیه، موظف در کلینیک امید افغان. بسیار تشکر. وقتی متخصص میگیم دیگه بدون شک یک اسناد معتبر می داشته باشه. به این شکل است؟ بله. ما تخصص دارم در بخش داخل اطفال، نوزاده و سوی تغذیه از شفاخانه تخصصی ملی اندراگاندی یا صحت طفل. بسیار تشکر. دکتر صاحب در شفاخانه شما قبل از اینکه بیایم سر متخصصین که چقدر با شما کار میکنن دکتر صاحب، در لوحه نوشته است که کلینیک تخصصی شکر امید افغان، درست است؟ بله. در پهلوی از اینکه مریضای شکر در اینجا تداوی میشه سایر بخشا هم داریم یا خیر؟ فوکس ما این است که ما تخصصی کار میکنیم. ما بالای قسمت امراض شکر تخصصی کار میکنیم در هر بخش شکری که باشه، اما قسمت ها بخشای دیگر هم داریم. در مجموع کلینیک امید افغان 5 بخش متخصصین داره که به شکل اوپیدی فعالیت میکنه و 4 بخش تشخیصی است که بخشای ما مکمل کلینیک امید افغان داخله عمومی است، داخله اطفال است، نسایی ولادی است، جلدی و زیبایی است، دندان است. در پهلوی از ما بخش تشخیصی داریم، لابراتوار مجهز داریم، بخش اولتراساوند یا معاینات تلویزیونی داریم، گراف قلب یا ای سی جی داریم، همچنین یک بخش تخصصی پانسمان زخم‌های شکر و انواع زخم‌ها داریم، بخش عاجل ما است و همچنین قسمت فارماسی یا دواخانه ما است. بخیر باشین. ما یک چند تا مشکل داریم که تامین 2 نفر که هستیم. اگر مربوط به بخشای شما میشد باز یک چکرک از این فرصت استفاده میکنیم. امروز ان شاء الله ما شما میبینید خدا نخواسته کدام مشکل نداشته باشین. شما خب 24 ساعت در بیرون هستین و زیر آفتاب. ما شما امروز ان شاء الله کوشش میکنیم که مشکلات شما رو تشخیص کنیم، تداوی کنیم که شما خوشحال باشین، مردم هم خوشحال باشه، شما رو هر کس ببینه خوشحال باشه. ما هم تک و پتره بریم ان شاء الله ان شاء الله. خب یک موضوع دیگه ای که دکتر صاحب رنگ چقدر نقش داره در کلینیک‌ها و شفاخانه‌ها؟ چقدر میتونه که مثلا خوب واقع شود رنگ خوب؟ در مجموع یک بخشی که مریض میاد که ما باید او را تشخیص کنیم، تداوی کنیم، یک بخش جداگانه است. یک بخش دیگه است که مریض وقتی وارد شفاخانه محیط کلینیک میشه باید احساس آرامش کنه. رنگ یکی از چیزایی است که وقتی که مریض داخل کلینیک میشه خودش احساس آرامش میکنه. وقتی که مریض از نظر سایکولوژی، از نظر روحی احساس آرامش کرد، اعتماد ایجاد میشه. اعتماد که ایجاد شد، مریض چی میشه؟ تداویش نتیجه بخش میشه. یعنی هم تاثیرات استفاده از رنگای آرام در یک کلینیک یا هم در یک شفاخانه. چند بخش را که دکتر صاحب تذکر داد، میریم دیگه ببینیم که در هر بخش چند دقیقه میتونیم گپای داشته باشیم با دکتر صاحب یا با خود دکتر صاحب. ان شاء الله ما هنگ میکنیم، بخشا رو میبینیم کدام بخشا هست. مهربانی. بیاییم یا نبیاییم یا تق بزنیم؟ دکتر صاحب قدسی السلام علیکم. چی حال دارین؟ صحت شما خوب است؟ بخیر هستین؟ قراری است ان شاء الله؟ بخیر می‌بینیم. سلامت هستین؟ سلامت هستین؟ بخیر باشید. دکتر صاحب خوب شاید بسیاریا با چهرهش هم آشنایی داشته باشن، دیده باشن. یک رقم چی میگن از ما هم یار سابق است. قربان شما جان. شکر که دیدم. شکر که خوب هستی. سلامتی تام بخیر. در پولیت بشینم یا اونجا بشینم؟ روبرو بشینید. روبرو بشی. نگفتی روبرو بشی که دیر شد ندیدیم. ها؟ قربان سر. این حال باز همو گپ است. نه خود ما غریب. یگان تا میگه چطور شد که یاد غریبا کردی؟ خوب است انسان شما خوب است. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشی. اینجا بخش داخلی عمومی کلینیک امید افغان است. دکتر صاحب ظهور قدسی کسی است که بسیار ماشاءالله یک دکتر هم تو بسیار اجتماعی و دوست داشتنی است. متخصص داخلی عمومی است، فوق تخصص قلبی و
کلیوی است. اشتباه نگفته قربان. خودتو بیننده. سلام و احترام میکنم به تمام بینندگان ما. خدا کنه همه خوب و صحتمند و صحت و عافیت داشته باشم. خوش شدم که حفیظ جان دوست بسیار خوب ما بسیار دیر بعد دیدم. خوش آمدی، بسیار زیاد صفا آوردی. ان شاء الله که اول خودت خوب باشی. قربان. اول این فشار مرا چک گفتی خودت خوب باشی. باش کن ما اول جور هستیم که میخوام گپ میزنیم سوال میکنیم یعنی ها؟ چپ یا راست؟ چپ باشه خوب. همین بعضی دکتر صاحبا پیش از اینکه فشار میبینین میگن که باید اول همین فشار دیده شوه. خود مریض بگه یا که دکتر؟ یکی از اصول طبابت برای نزد دکتر متخصص دیدن فشار مریض بسیار مهم است. علائم ایتی مریض نشان دهنده از این است که مریض به کدام مسیر است، آیا کدام مشکلی داره نداره. اکثریت مریضان که از امراض متعمد دیگر در وجودشان است، یا فشارشان بالا است یا پایین است. به این خاطر فشار دیدن برای ما بسیار مسیر خوب نشان میده که مریض ما را چگونه تداوی کنیم، آیا مریض کدام کامپلیکیشن دیگر داره نداره، ایجاب تداوی را میکنه نمیکنه. دکتر صاحبا را بگوی یک چیز پرسان کنی دیگه باید 3 دقیقه گوش کنی. طب همین رقم است. گپا باید گفته شوه نه؟ همین که میگن طب خواندن سخت از دکتر صاحب؟ بله. همین خاطر اینم باید اینمی به خاطر چی از دکتر صاحب؟ این علائم ایتی مریض نشان میده، اکسیژن و ضربان قلب مریض که سابق ما با ساعت و دقیقه حساب میکردیم در ساعاتی که ضربان چک میشد. حال خوشبختانه این تکنولوژی کم پیشرفته است. به او خاطر میتونیم توسط آسان‌تر ببینیم. اون ضربان قلب شما 85 است و اکسیژن شما 95 نرمال است. به سطح نرمال. از اینجا نرمال است. بله اینجا شکل نرمال است. بله. دستانه را کمی سیده کنیم. خود فشار دیدن هم استانداردیزیشن خودت داره. مریض باید آرام داشته باشه، چند دقیقه پیاده نگشته باشه، سیگرت استفاده نکرده باشه، اگر دوا را خورده باشه از بالای 2 ساعت سپری شده باشه. وضعیت دست مریض، هوای اتاق برای علائم دیدن فشار بسیار با ارزش است. ما متاسفانه بعضی وقتا مریضا در حالت استفاده یا نشسته یا حالت خیر درست فشارش دیده میشه که تعادل نرمال خود نداره. خوشبختانه فشار خود 120 80 نرمال است. بیخی دل ماجا؟ دلت انجام واقعا تشویش میکنی باشه. خب به هر حال بسیار زیاد تشکر از اینکه فشار مرا دیدی دکتر صاحب قدسی. بخش داخله فقط یک 2 سوالک داریم دیگه باز میریم بخیر از پیش رخصت میشیم. بعضی کسا میگه که پیش دکتر که رفتی بدون از اینکه چیزی بگویش باید تو بفهمه چی مشکل داشته باشی. باور بکنید ما این از بسیاری ها شنیدیم. اصل گپ و اساسیش باید خود بگی دکتر صاحب. اصلا اصول طبابت قسمی است که یک دکتر موفق زمان خوب میتونه معالجه درست کنه که از مریض پرسان کنه. گرفتن تاریخچه مریض، گرفتن تاریخچه قبلی ادویه مریض، از چگونه شکایت مریض داره، این بسیار با ارزش است. متاسفانه بعضی کسایی که ایتو فکر میکنن که دکتر باید تمام چیز بفهمه، این اشتباه است. از دیدگاه ما، از نگاه طبابت هم دکتر باید اسم مریض، مشخصات مریض، تاریخچه مریض، چگونه شکایت داره، چه وقت شروع شده، چقدر پیشرفت کرده، چی مشکلات برش ایجاد کرده، به اشتیا شده، جان درد است، تب داره، لرزه داره، شب خوابش خوب است نیست، روز به روز وزنش کم شده. این چیزا تشخیص میتونه کمک کنه. این برای دکتر متخصص بسیار کمک کننده است. مسیر تداوی را کمک میکند. حتی با معایناتی که اضافه برای مریض نشه، تداوی به جای ادویه به جای توصیه نشه، برش بسیار موثر تمام میشه. این موضوع نیست، مقصد خدا کنه که حل شده باشه برای بسیاریا. آمدیم سر یک گپ مهمه دیگه. من که این سوالا رو پرسام میگم دکتر صاحب چون همیشه در شهر بازار هستم دیگه از بعد جامعه این سوالا میپرسم از شما. گپ دیگه ای که میگن اگر یک کسی یک مشکل داشته باشه پیش دکتر داخلی عمومی بره یا که پیش متخصص، چون متخصص جلدی است اما ترس متخصص هضمی است و یکی باز داخلی عمومی که تمام بخش است. بعضی وقتا ایران میمونه آدم که کجا بره به خاطر از اینکه خوبتر تشخیص بدن آدم جور شه. اینطور از حفیظ جان خان نمیتونم که یک کسی مشکل جلدی داشته باشه پیش دکتر صاحب متخصص داخلی میبره، یا مشکل ارتوپدی داره پیش یک دکتر صاحب جراحی بره. هر کس متخصص مشخص خود داره. زمانی که یک دکتر صاحب با یک مریض مواجه میشه میفهمه که مشکل ذهنی مشکل جلدی است یا هضمی است یا جراحی است یا ارتوپدی است،
باید یک لطف همکاری کنه و دکتر متخصص مربوطه را مراجعه کنه، یا اگر توانمندی خود مریض است که در شناسایی که مشکلم چی است به دکتر صاحب مراجعه میکنه، این بهترتر است، از مسیر تداوی را انحراف نمیده. بسیار تشکر. همین مشکلات من یادداشت بگیم اینجا دکتر صاحب. مشکل معده دارم، مشکل گرده دارم، مشکل مثانه دارم، خو درست ندارم، عظمیتم خوب نیست. کاملا این صفحه چه حفیظ جان پیش ما صاحب خوش. اما چه دیگه چی مشکل دارم؟ بی‌حوصله میشه، بی‌حال هستم، کسل هستم، خوراکم صحیح نیست دیگه. همین شکمکم زیاد چی میکنه، یک ذره سر صدا بگویم، چی بگویم، غرغر بگویم، آمیانه وطنی دیگه. مویکای سرم تکیت اینه سفید شدن است، هفته روی ما را سوختان دیگه. چی مشکل دارم؟ پای در دستم دیگه. چی مشکل دارم بچه؟ چند تا یادم رفته و غیره و غیره. خودت مکمل باید چکاپ شوی اصلا تا پای چیت مانده که شما دی چیز دیگه نمون، مجبور اصلا تا پای چکاپ شوی که تا بفهمیم ان شاء الله که خوب میشی. مقصد یک چیزی برام در نظر بگم اونجا، یک هدایت بده که یک ذره سرحال باشه. چشم، هزار دفعه، چرا نه، ان شاء الله. بسیار تشکر. فقط چند ثانیه گپی که از پیش ما باقی مانده. ما این مرکز به خاطر خدمت به مردم اجرا کردیم. ما تداوی استاندارد با معیارها و پروتکل‌های جهانی و دوا ادویه موثر به مریضا تا مریضم خوب شوند و از تداوی بیجا و از اختلاطاتی که خصوصا در مریض شکر ایجاد میشه جلوگیری شوند. بسیار تشکر دکتر صاحب. خوشحال شدم از دیدنتان. بسیار خوشحال. ان شاء الله باز یک قسمت بود خاط دیدیم. ان شاء الله بخیر ببینم. هر بار ببینید خوش میشه. سرفراز باشین. من زیاد دوستتان دارم. قربانت. همچنین طرز برخوردتان زیاد خوشم میاد. بسیار تشکر. سرفراز باشین. بخیر باشین. تا که مصاب چه که ما معلومه او بچه تو کدام مشکل کامل دکتر صاحب. باز میگی خواسته اسمی که از من فعلا باشه. به هر حال بریم برای که دو بخش دیگه مانده. حال با استفاده از این فرصت یگان مشکل خود ما را بگیم دیگه. خوش شکر دکتر صاحب هم از خود ما، از وطن ما، از ملک ما. شفا باشه. چی شده؟ حتما در کلینیک آمدی یک مشکل است. زنده باشی بخیر باشی. مبتلا به مرض شکر هستم. خب شکر دارم. شکر دارم. چقدر وقت شفا باشه؟ چقدر وقت میشه شکر؟ 3 سال میشه به این مرض مبتلا هستم. 3 سال؟ خود زیاد کلینیکا شبخانه رفتم تداوی کردم، نتیجه نداد. بالاخره در شبخانه امید افغان آمدم. 1 ماه میشه مقدار 1 ماه میشه زیر تداوی همی کلینیک است. کلینیک هستم. بالا همین شکر کس میگن علاج نداره تو به بیخی خوب نمیشه. نه علاج چرا نداره؟ نه علاج که به بیخی خوب نمیشه ولی تداوی تداوی داره، پرهیز، دوا. همین خود شکر کس چی رقم یک حالت سر آدم میاره؟ همین علائمش تو ما وطنی گفتم برای خودت مثلا علائمشی که مثلا چی حالت سر آدم میاره، آدم بیحال می باشه، باحال می چی رقم یک حالت می داشته باشه؟ سوزی می باشه، کسل می باشه، زود ادرار است. این چیزا را دارم. جان دردی، کسالت نگه پاره داره. خو چطور خوام نداره. باز در خوردن نان چطور؟ کمیشتیا می باشه. باز لاغر هم میکنه. لاغر وزنم کم میکنه. باز در خوردن چی چیزا رو دکتر صاحب میگه بخورین؟ چیزای کم نداشته باشه. شیرنی نگهپار نخوره، نگار چیز بخوره. زیادتر همین شیرنی دیگه. شیرنی با بینی روغن نگهپار. خیر باشه. مزاحمت نشده باشه. ان شاء الله که بخیر خوب شوی. زنده باشه. حالا اینجا زیر تداوی دکتر صاحب نام خدا دکتر صاحب اینجا در کلشان تشکری میکنم، زیاد همکاری میکنن برای تکلیفای مریضای شکر والا.
چی میکنه تشکر میکنیم از کل پرسنلش نام خدا کلینیک. دکتر صاحباشان لایق هستن، باز مخصوصا دیگه شکر خب بیخی دیگه در این بخش در شکر خب بیخی دیگه تاپ بخش آرام دارن، گفته تو باز این بخش در تاپ شکر تاپ هستن. تشکر. ان شاء الله خوب شین. زنده باشی. کار تشکر. خدمت. خیر ببینید والا. خانم. قربان، تشکر خیر از باشی. شما. یک چیز است که این رو پرسان بکنیم که مرض شکر ساری فکر نکنم باشه. ساری نیست. ساری نیست. همین خوب شد که نبوده این ساری ها. چقدر جنجال میکنه. جنجال می ساری نیست. ساری نیست. بخیر باشی. بسیار تشکر. رنگ گرفته؟ نه نام خدا معلوم میشه که این نظمام کرده خوب دندانکای خدا نگاه کرده. همه تا نیست؟ خوب نگاه میکنم. خب به هر حال مانده نباشی دکتر صاحب، خسته نباشی. خوب هستین؟ تشکر خیرت بسیار. نیستین؟ سلامت باشین. تشکر، بخیر باشین. همگی شما را میبینن دکتر صاحب، خود یک معرفی هم بکنین، باز من میگم در کدام بخش هستین. خب بسیار زیاد خوش آمدین. شما و بیننده عزیزی که ما را بیننده هستن خوش آمدین. اسم من دکتر منصور صدیقی است. مریض ما صدف جان است. امروز آمده دندانش چکاپ میکنیم میبینیم. بسیار تشکر. بخش جوف دهن و دندان است. صدف مریض است دیگه. بله امروز صدف جان مریض ما خداوند است. مریض نسازیش، خود تنها دندانکایش که صدف چطور هستی؟ خوب هستی؟ شکر خوب هستم. آی نام خدا. چی مشکل پیدا کرد دندانکایت؟ خوب است؟ او که میخورم دندانم او یک میخورم دندانم درد میگیره. درد میگیره وی تنها هم یک مشکل است. بله. مگه ما که دیدیم دندانکایت نام خدا تو شیروار پاک صفا ستر است، هیچ کدام مشکل نداره. این از مام کرد تو خوب نگاه کردی دندانکایت. حالا درد میکنه که آب یخ بخورم باز درد باز میگیره. احتیاطی نکرده باشی. خب یک چیز دیگه، کدام پیامک داری برای خورخوندایت، برای کسایی که پیام دارم که چاکلیت زیاد نخورن. آفرین. روز دو بار دندانه خودم برش کنن. کاکائو نوشابه و چیزا نخورن. آفرین نام خدا به شک است. خب یک پیامه. همین یک چیز دیگر هم بگوین دکتر صاحب، این بخش در تمام کلینیک‌ها و شفاخانه است. شما چه کارهای متفاوت در اینجا میکنین در این بخش؟ البته در کل طبابت بخش دندان کارهای زیادی است که ما انجام میدیم. اینجا در کل ما تخصصی کار میکنیم. پروسیجرهای مثل از طراحی لبخند گرفته که ما برای مریضای اسمایل دیزاین کار میکنیم تا امپلنت دندان و ارتودنسی و همین رقم بلیچ، کارهای ساده‌ای که پشت دندان ایناست برای مریضا انجام میشه. و یکی از کارهای مهم توجه به حفظ صحت اطفال است که بسیار زیاد که مهمه. بسیار مهم است. روی از ما تمرکز داریم. بخیر باشیم. بسیار زیاد تشکر. اگر سر امپلنت و ارتودنسی و این موضوعات بریم وقت کم است، اما فقط همه قدر برای شما این بخش هم کوتاه گپ زدیم که یعنی کلینیک امید افغان بخش جوف و دهن و دندان هم داره. امکانات و وسایلی که در اینجا است شما تصویرایشان رو ببینین، انشالله که بدون شک مشکل ما را برطرف میکنن. تشکر. همه ترستی. بله. بسیار زیاد تشکر. آمدی بخیر؟ عمو محمد هستی یا کدام کس دیگه؟ عمو هستی؟ غلط خو نکردی؟ نه. آفرین به شکلت. بسیار یک بچه با جرأت هم است. محمد اینجا آمده در اینمی سر چپرکت، اما اینجا بخش تخصصی داخل اطفال. خب بخش داخلی اطفال است دیگه. تو بگویم با اینجا بخش داخلی اطفال شفاخانه امید افغان است. محمد اینجا آوردن نمیفهم اصل گپ چیست، اما دکتر صاحب گفت که با استفاده از این فرصت چند تا گپ مهم دارم که باید بگویم. دو سه موضوع مهم باید برای مردم ما برسانیم. دکتر صاحب اینال خودت. امیر صاحب، محمد جانا که آوردن اول قدم اول به خاطر ارزیابی قدشان آوردن. پایوازایشان بیادرش از شکایت داشت که وقتی که کدام جای میرفتن محفل میرفتن، کسایی که در محفل بودن مادر کلان میگفتن قدش پخش مانده. یکی همین گپای محیط و منطقه و اینا هم بسیار تاثیر داره. با همون خاطر یا هم به تشویش شده بودن آمدن که یک چک و ارزیابی شون قدشان وزنشان. ما قد و وزنشان ارزیابی کردیم، چیزی که استاندارد بود، با ما اساس جدول رشد و قدشان نرمال بود، کدام مشکل خاص نداشتن. با می خاطر که یعنی تشویش نداشته باشن، با می خاطر آمدن ما ارزیابیشان کردیم. و موضوع دومی که نکات مهمی که گفتیم به خاطر ارزیابی میکنیم، به خاطر مردم میگویم.
بحث این است که ما یک شعار داریم در طبابت که وقایه بهتر از تداوی است. هر طفلی که در دوره طفولیت خدای نخواسته دچار یک مرض مزمن میشه، خوب است که در دوره طفولیت تداوی شه. که نشه خدای نخواسته وقتی که کلان میشه و بلوغیت میرسه و سنش بزرگ میشه باعث شود که یک مشکلی معیوب کننده یا چی شود که اون طفل یا اون شخصی که کایل شده حال برش از جامعه دورگزینی پیدا کنه، دوری پیدا کنه. مثلا در اطفال مرض شکر رو به انکشاف است، روز به روز زیاد شده روان است، اما قابل وقایه است. مجبور هستیم طفلایی که میاد چکاپ کنیم، در هر چکاپ ما این طفلا را ارزیابی میکنیم. وقتی که میگیم تخصصی، ما در کلینیک امید افغان تخصص شکر کار میکنیم. اگر نزد یک مریض شکر ایجاد شده باشه، طفل باشه، او را متخصص اطفال میبینیم. متخصص داخل عمومی نمیبینیم مثل که در دیگه جاها بله، ما می خاطر اختصاصی کار میکنیم. بحث دیگه که است یک موضوعاتی که در این روزا واقعا وقتش زیاد شده، باعث جگرخونی و جنجال در فامیل عام شده، شب ادراری اطفال است که اکثر طفلا شب ادراری دارن. ما شب ادراری یک تعریف داریم برش، میگیم هرگاه یک طفل در زمان نامناسب، در مکان نامناسب، بعد از سن 5 سالگی بستر خود را ترک کنه، این رو میگیم برای شب ادراری. و این واقعیت روز به روز زیاد شده. چیزی از قابل تداوی، هم وقایه داره هم تداوی داره. بنان این واقعیت زیاد شده به خاطر از کسایی که مشکلات داشته باشند به نزدیکترین شفاخانه به متخصص اطفال مراجعه کنن. چه بهتر که با ما مراجعه کنن. قابل تداوی و وقایه است. ما در خدمت هستیم. ما در خدمت هستیم. دکتر صاحب نکات خود گفتین. باز خدا یار جان ما مردم هم دیگه که در وطن با جای از اینکه موقع که کمک نوازش یا یک تداوی شه و یک کمک دلاسا گپکای آن خدا یکی یک وقت از من قدم کوتاه بود دکتر یادم آمد همین هر وقت مرا میگفتن بیادر پستو قدت پخش است قد پخش. یعنی در وطن ما خدای جان ما یگان جای یگان گپکا است باش گپ ما دیگه طرف نره. اما چقدر خوب است گپ مهمه گفتین که این از این نیست، سالی باید توجه شب به دکتر صاحبا مراجعه کنید. با می خاطر میگم که اصطلاحات شما تجربه داره میرسه، اصطلاحاتی که استفاده میشه با روح و روان بازی میکنه، باعث اثرات بد میشه. چی خوب است که در دوران طفولیت طفل ارزیابی شود، بررسی شود. اگر قدش کم است، کوتاه است، قد کوتاه است، تداوی داره. هیچ چیزی نیست که تداوی نداشته باشه، تداوی داره. پس ما کار میکنیم، وقایه رو شروع میکنیم، تداوی رو شروع میکنیم تا در دوره بزرگسالی و کولت و جوانی که میرسه یک کسی یک اصطلاح بد برش استفاده نکنه. سلامت باشین. اگه مهم دگامی که موضوع شکر در اطفال بسیار زیاد مهم است. خیلی کوتاه میرم بگین که میتونه مثلا مبتلا به مرض شکر شود اطفال؟ امیری صاحب واقعات شکر در اطفال زیاد شده، وجود داره. دلیلش معلوم شده؟ بله، چند فاکتور نقش داره. فاکتور اولش است ارثیت. طفلایی که پدر و مادرشان شکر داشته باشه، طفلایشان دچار شکر میشه. شاید ارثیت کلانام باشه. بله، خود به شکر یک مرضی است که با ارثیت ربط داره. دوم چیزی که است بعضی ویروس هاست. یک طفل که در دوره طفولیت خود بعضی ویروس ها را سپری کرده باشه، مثلا ممس است، مثلا کوکساکی ویروس است، سایتومگالو ویروس است، این ویروس ها باعث میشه که بعد از این مرض سپری میشه، باعث شود که نزد مریض 1% کم ریسک فاکتور به خاطر ایجاد شکر در نزد اطفال ایجاد شود. و شکری که در اطفال ایجاد میشه نوع یک است و این طفلا مجبور هستند که تا آخر عمر خود انسولین بخورن، استفاده کنن، انسولین زرقی استفاده کنن. انسولین که یک نوع پیچکاری است. پیچکاری است، به شکل زرقی استفاده میشه. تمام پاتولوژی شکر خلاصه به این میشه که انسولین داخل بدن فعالیت نمیکنه. پس مجبور هستیم که از بیرون به شخص بدیم. بسیار تشکر، بخیر باشید. محمد بسیار تشکر. تو ما نمیری؟ ها؟ بیا که بریم. خداحافظ کلتور. ما محمد رفتیم قدردی ما بسیار خوبش است، هیچ مشکل نداره، ما کدام مشکل هم نداریم. خداحافظ تا خداحافظ. ها بریم میگه خانه، بریم میگه بریم که بریم با مان خدا. در یک بخشی هستیم که ما همیشه که تازی باشه در گزارش‌ها یگان شوخی هم میکنیم که پیر و زهیر شدیم روی ما چین و چروک پیدا کرده. به هر حال یا میگیم مویای سر ما تکیده. این بخش جلدی و زیبایی امی کلینیک امید افغان است. در کنار من دکتر صاحب لیلا سادات، یکی از متخصصای خیلی خوب ما در بخش جلدی و زیبایی، و دکتر صاحب همیشگل صافی هم که همکارشان هستن یا اسیستانتشان هستن. بیایم که با دکتر صاحب سرمی بخش بعض گپای دارم که تا شاید من هیچ چیزم دکتر صاحب جلدی پرسانم نکرده باشم. امروز از دکتر صاحب میپرسم. خسته نباشید.
سلام عرض میکنم، شما خسته نباشین. خیلی خوشحال هستیم که میزبان تیم خوب شما و پر انرژی شما هستیم. بسیار تشکر از دکتر صاحب همکارم. بسیار تشکر. تشکر از شما امیری صاحب تشریف آوردید به کلینیک. خدا خفا نکنه. دکتر صاحب، این بخش جلدی و زیبایی یک بخش بسیار مهم است. همین ما چرا به خود نمیرسیم؟ مشکل می باشه که نمیتونیم برسیم، یا ای که غافل هستیم، یا ای که همه تو باید باشیم؟ مثل از که این ما شاید تو چی میگن چیزی خوب نداشته باشیم یا به خود نرسیدیم، یعنی در کل. متاسفانه این جمله را همگی میفهمند که خیلی مهم است، بخش خیلی اساسی است. بیخبر از این که برای خودشان رسیدگی کنند. همین نعمتایی را که خداوند بر ما و شما داده، مثل پوست و جلد و مو، 100% ما باید بر ازی رسیدگی کنیم. اما خیلی ها هستن این موضوع را میفهمن اما رسیدگی نمیشه. مثلا یک تعداد دوستا هستن با وجودی که میفهمن، خودتانم جسارتا یعنی مشکلات جلدی شدید به خودتان میبینیم که پوستتان شدیداً آفتاب سوختانده، چون گزارش هایی را که شما تهیه میکنین همیشه بیرون هستین و مطمئن هستم که همین روتین روزمره را اصلا مراعات نمیکنه. این از یک طرف ملامت ما کرد دکتر صاحب، از یک طرف دیگه خال کار و وظیفه ما دکتر صاحب اینمیست که بتانیم حداقل یک چیزی برای مردم، ما یک چیزی که خدمت بکنیم. اما اگر کارم نکنیم نمیشه. گپاز امیری صاحب، ملامتی است که به نفعتان است. اگر بفهمیم به ضررتان تمام میشه اصلا یاد دوستا گرفتن. اگر نمیگفتن این ملامتی به نفع ما است. یعنی ما باید به خود برسیم. باز بعضی کسا میگن که باید پیسه داشته باشی، خرج کنی، مصرف بکنی. دکتر صاحب بخش جلدی ببخشید، بخش جلدی تنها این نیست که پول و پیسه داشته باشیم. خیلی وقتا سلیقه هم مد نظر گرفته میشه. مثلا روتین روزمره را که ما باید مراعات کنیم بسیار هزینه گزاف نمیبره. مثلا ما روتین خوب داشته باشیم، سلیقه خوب داشته باشیم، به جلد و موی خود برسیم، این هزینه نمیخواه. یعنی کمک سلیقام به کار هستن و پولم نیست. کمک نی خیلی زیاد فیصدی بالا سلیقه کار است برای رسیدگی جلدمون. بسیار تشکر. همین ما دکتر صاحب حالا خب سر اصل گپ بیاییم که حالا گفتی روی تفت سوختانده چی باید شوه که ما مزرک متوجه باشیم؟ خوب میشه نمیشه یا چطور؟ 100% چرا خوب نمیشه؟ ما بخشای خیلی خوب داریم که هر مشکل ایجاد شده باشه ما مشکلات برطرف میسازیم، ولی مراقبت هم داره که باید انجام شود. روتین خوب باید داشته باشین، مخصوصا شمایی که همیشه در بیرون هستین، در معرض آفتاب قرار میگیرین. مثلا مکررا باید ضد آفتاب استفاده کنین و فعلا مشکلی که براتون ایجاد شده راه حلش پیش ماست. با ما همراه باشین تا بهترینا رو براتون دل ما را خیلی جمع. 100% تشکر. اینجا بعضی وسایل ها رو میبینیم اما من نمیفهم که چی هسته. چی چیزهایی دارین وسایلایی که مثلا در اینجا از بخش جلدی که از دیگه جای متفاوت‌تر است یا میشه از شما بشنویم؟ ما تمام ماشینری که در بخش جلدی و زیبایی ضرورت هست نیاز هست در کلینیک خود داریم و همیشه کوشش میکنیم که از بروزترین تکنولوژی روز بهترین ها را تقدیم شما خوبان کنیم و فعلا چیزی که در نمایش مانده شده دستگاه هایدروفیشیال است که نیاز هست ما هر ماه یک بار هر کدام ما باید این پروسیجر را انجام بدیم. به خاطر از اینکه از لحاظ طبابت میگیم هر 28 روز بعد سلولای تبدیل میشه، سلولای مرده باید از جلد از روی پوست برطرف شود که ما با پکیج هایدروفیشیال ضمن از اینکه جلد آبرسانی میکنیم، پاکسازی عمیق میکنیم، جلد روشن میشه، برای چین و چروک، لکه ها و بخارا و اینا مفاد میرسانه، جلد رجوانیشن یعنی جوانسازی هم میکنه. بسیار تشکر. گپا خیلی زیاد است اما او گپا باشه باز برای یک برنامه یا گزارش دیگه انشالله. اما فعلا به ما کدام نسخه میدین یا که باید دیده شوه نمیفهم؟ براتان نسخه هم میتیم، یک پروسیجر هم براتان پیشنهاد میکنیم که اگه او را هم براتان بگیریم خیلی خوب تمام. خوب است. بله بسیار تشکر. خواهش میکنم. تشکر از شما، خیلی خوشحال شدم. بخیر باشید. بسیار تشکر. سلامت باشید. بسیار تشکر.
تشکر از اینکه با ما بودین تا این لحظه. ما گزارش تمام شده. ما در داخل تامخانه کلینیک امید افغان هستم. دکتر صاحبا هم هستن. برادر بسیار گل ما نپالیم کشیده، دکتر صاحب حمید نورزاده، بسیار یک انسان اجتماعی. از اول گزارش با ما بودن ولی تا تصویر نبودن. گفت که همین یک دو لقمه کت ما امروز قروانه نخوری هیچ امکان نداره. قروانه ما روزانه می باشه امیری صاحب و اینجا قرار است که سلام عرض ادب کنم خدمت شما و بیننده‌های عزیز. و امیری صاحب خیلی خوش آمدین. انشاءالله گزارشتان به خوبی و خوشی تال سپری شده باشد. طبق معمول ما افغان‌ها در کل میمان نواز هستیم و نان چاش بود و لازم دانستیم که شما هم از این قروانی عسکری ما ببینین که می دکترها بر نان چاش تو چای صبح نان شبشون چی است؟ نان دکترها چی رقم؟ نان دکترها دیگرها را میگن این چیز بخورین اون چیز بخورین، خودشون چی میگن؟ پرهیز میگیرن. ما چه رقم نان میخوریم؟ اما معمول روزانه غذایی که در افغانستان رایج است اونمون ناناست که ما هم داریم. اما متل عامیانه که داریم میگن نان پیاز پیشانی واس. یعنی اینجا هست ها. پیاز هم از پیشانی واس ما هم از نان هم از دیگه. لطفتان است. گزارش شما در اینجا به پایان میرسه. این بود گزارش ویژه و متفاوت ما از کلینیک تخصصی شکر امید افغان. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل. خداوند یار و نگهدار همه ما و شما باشه. در چندین قسمت هم شما را تماس واتساپ و تماس مستقیم شفاخانه امید افغان هم شما در پایین صفحه مشاهده کردیم و فعلا هم این قسمت اینا میبینینش یا دیدینش. خداحافظ.